چطور یک خواب بهتر داشته باشیم؟ همه ما میدونیم که خوب خوابیدن چقدر مهمه. خیلی از ما نمیدونیم چجوری کیفیت خواب خودمون رو بهتر کنیم. امروز 5 تا نکته ساده برای داشتن یک خواب خوب رو با هم مرور میکنیم. نکته اول، خاموش کردن دستگاه‌های الکترونیکی. اولین کاری که باید بکنیم اینه که تمام وسایل الکترونیکی مثل گوشی و تلویزیون رو حداقل 30 دقیقه قبل خواب خاموش کنیم. بلو لایتی که این وسایل دارن باعث میشه مغز ما همچنان فعال بمونن و خواب رو به تأخیر بندازن. نکته دوم، دمای اتاق. دمای اتاقمون رو باید تنظیم کنیم. بهترین دما برای خوابیدن حدود 18 تا 20 درجه سانتیگراده. یک محیط خنک به شما کمک میکنه تا راحت تر به خواب برید. نکته سوم، زمانبندی ثابت. همیشه سعی کنید زمان خواب و بیدار شدنتون رو ثابت نگه دارید، حتی در تعطیلات. این کار به ساعت بیولوژیکی بدن شما کمک میکنه تا تنظیم باشه و همیشه سر یه زمان مشخص به خواب برین. نکته چهارم، نوشیدنی مناسب. نوشیدن یک لیوان شیر گرم یا چای بابونه قبل خواب میتونه آرامش بخش باشه. از نوشیدنی های کافئین دار مانند قهوه و نوشابه در ساعت‌های نزدیک خوابتون پرهیز کنید. نکته پنجم، مدیتیشن. قبل از خواب چند دقیقه رو به نفس عمیق یا مدیتیشن اختصاص بدین. این کار کمک میکنه ذهن شما آروم شه و به خوبی خواب برید.